بیایم با همدیگه ببینیم ابر ماه آبی رنگی که همه جا دارن راجع به صحبت میکنن چه چیزی هست. این ابر ماه یکی از پرقدرت ترین ماهایی هستش که میتونید خیلی راحت از انرژیش استفاده بکنید. بهتون توصیه میکنم ویدیو رو تا انتها ببینید، برای اینکه بهتون میگم چه چیزی هست، چه کاری باید انجام بدید و در انتهای ویدیو یک خبر خیلی خوب براتون دارم. چرا بهش میگن ابر ماه آبی رنگ؟ برای اینکه به گفته ناسا اصطلاح ابرماه اولین بار توسط ستاره شناس ناسا که ریچارد نول باشه ابداع میشه و ماه جدید یا ماه کامل زمانی رخ میده که ماه در 90% نزدیکترین فاصله خودش با زمین قرار داره. ابرماه‌ها بزرگترین و درخشانترین ماه‌های کامل سال هستند که تقریباً 30% درخشانتر و 14% بزرگتر از حد معمولیشون به نظر میان. ماه آگست که 2 روز دیگه هست اولین ماه از 4 ماه کامل سال هستش. این ماه کامل در ساعت 2:26 اروپا یا در روز دوشنبه ساعت 21:56 به وقت ایران اتفاق میفته و امیدوارم که بتونید ببینیدش، ولی انرژی که داره تا 2 روز بعدش همچنان قابل استفاده و از همین الان یک گیتوی یا یک دالانی از انرژی باز شده که میتونید به این انرژی دست پیدا بکنید، ولی از روز دوشنبه تا 2 روز بعد همچنان باید یک سری کارهای رو انجام بدید و همچنان میتونید از انرژی ماه کامل استفاده بکنید. و حالا بیایم ببینیم که پیامدهایی که ماه کامل آگست برای ما داره چه چیزهایی هست. اولین پیامد این هستش که شکرگزار نعماتی باشید که در زندگیتون وجود داره. بهتون توصیه میکنم توی این چند روز که بهتون گفتم چقدر مهم هست، شکرگزار تک تک نعمتهایی باشید که الان در زندگیتون هست و حتی اینقدر ساده و پیش پا افتاده هستن که نمیبینیدشون. بشینید پیش خودتون یک لیستی تهیه بکنید و ببینید چه چیزهایی توی زندگیتون دارید. این ماه به دلیل اینکه در اکثر فرهنگ‌ها ماه برداشت هست به عنوان ماهی شناخته میشه که شما نتیجه تلاش هاتون رو میتونید ببینید و خیلی ها بر این معتقدن که ماه کاملی که در این ماه اتفاق میفته، در ماه آگست اتفاق میفته، شما رو میخواد به این دعوت بکنه که شکرگزار تک تک نعمت‌هایی باشید که در زندگیتون دارید و به خودتون افتخار بکنید برای تمام تلاش‌هایی که تا اینجای کار انجام دادید و نعماتی که از نتیجه این تلاش‌ها وارد زندگیتون کردید. و دومین موضوع این هستش که ماه کامل آگست به دلیل انرژی بسیار بالایی که داره شما رو به رها کردن چیزهایی دعوت میکنه که دیگه به شما و زندگی شما تعلق ندارن. پس باز هم بهتون توصیه میکنم که با خودتون فکر بکنید این چند روزه و ببینید که چه چیزهایی توی زندگیتون بودن و از نظر احساسی یا حتی از نظر فیزیکی یک بار خیلی سنگینی هستند روی دوش شما و بهتر هست زمین بذاریدشون، یا چیزهایی که دیگه به زندگی شما تعلق نداره. پس یک برگه تهیه بکنید و اولا تمام اون چیزهایی که براشون شکرگزار هستید رو روی این برگه بنویسید و در این بازه 3-4 روزه با خودتون دائما تکرارشون بکنید و برای داشتنشون شکرگزاری بکنید. دومین چیز، ببینید چه چیزهایی رو باید توی این زندگی رها بکنید. دوباره رو اون برگه بنویسید که چه چیزهایی دیگه به زندگی شما تعلق ندارن و دوست دارید رهاشون بکنید و دیگه دوست ندارید از نظر عاطفی، از نظر فیزیکی باهاشون رابطه‌ای داشته باشید. و این ماه با انرژی بی‌نهایت بالایی که داره میتونه شما رو وارد تجربیات جدید بکنه، میتونه چیزهایی رو در زندگیتون رقم بزنه که قبلا تجربهشون نکردید و اتفاقات جدید رو وارد زندگیتون بکنه. یکی از چیزهایی که برای به دست آوردن اتفاقات جدید، جذب آدم‌های جدید، شرایط جدید لازم دارید انجام بدید این هستش که اتفاقات قبلی رو رها بکنید. پس بهتون توصیه میکنم توی این چند روزی که داره این انرژی در اطرافتون به چرخش در میاد، حتما حواستون باشه که دوباره وابسته اون اتفاقات، شرایط و آدم‌های قبلی نباشید تا بتونید از انرژی ماه کامل استفاده بکنید. و آخرین پیامی که برای ما داره این ماه این هستش که میخواد شما رو با طبیعت پیوند بده. بهتون توصیه میکنم که حتما اگر جایی رو میشناسید که طبیعت بکری داره، این 3-4 روز باقی مانده که میتونید بهترین نفع رو از انرژی این ماه ببرید توی طبیعت بگذرونید. چند دقیقه راه برید یا اینکه نمیدونم کنار یک درختی بشینید و اجازه بدید اون کانکشن و اون ارتباط بین شما و سطح زمین برقرار بشه. حالا چه کاری رو باید توی ماه کامل انجام بدید؟ سوالی که خیلیاتون از من میپرسید.
بهتون توصیه میکنم که هر روز مدیتیشن انجام بدید، هر جوری که شده، هر جوری که خودتون دوست دارید، یا مدیتیشن هایی که یک کسی روشون صحبت میکنه یا حتی فرکانس هایی که من تا اینجای کار توی کانال گذاشتم. هر چیزی که هست، مهمترین جنبه این کار این هستش که شما به درونتون برگردید، بتونید تمرکزتون رو روی خودتون بذارید. این یکی از بهترین چیزهایی هستش که بهتون توصیه میکنم هر زمانی که ماه کاملی در پیش داریم انجامش بدید. چند دقیقه ای رو توی روز فقط به خودتون اختصاص بدید، برگردید به خودتون فکر بکنید و ببینید که چه چیزهایی رو باید توی زندگیتون بهبود بدید. و در کنار مدیتیشنی که انجام میدید بهتون توصیه میکنم که اگر کاسه تبتی دارید حتما توی این چند روز زمانی که مدیتیشن میکنید به صدا درش بیارید، برای اینکه بهتون کمک میکنه که وصل بشید به اون انرژی. بهتون توصیه میکنم که این چند روز گوشت خوردن رو خیلی کمترش بکنید، به میوه و سبزیجات روی بیارید، به غذاهایی که با سبزیجات درست میشن بیشتر رو بیارید و ازشون استفاده بکنید. به هیچ وجه زمان زیادی با آدم ها نگذرونید. این دالان انرژی یا این گیتویی که باز میشه زمانی هستش که شما باید به خودتون بپردازید. پس از گذروندن این زمان طلایی با آدم‌ها یک کمکی خودداری بکنید. بهتون توصیه میکنم تصمیمات اساسی و احساسی زندگیتون رو توی این چند روز نگیرید. میتونید از نظر احساسات درونی خیلی بالا پایین‌های زیادی رو تجربه بکنید و این یک امر کاملا طبیعی هست و فکر میکنم که اکثرا برای آدم‌ها این اتفاق میفته که زمانی که داریم به ماه کامل نزدیک میشیم یا چند روز بعد از اون همچنان احساس میکنن که یک کمکی حالشون خوب نیست. پس به یک زمانی احتیاج دارین که به خودتون فکر بکنید، به افکارتون فکر بکنید و به اون چیزهایی که نیاز دارین توی زندگیتون تغییر بدید. براتون یک فرکانس خیلی خوب آماده کردم که توی همین کانال میتونید بشنویدش. بهتون توصیه میکنم که اگر دارید مدیتیشن میکنید، به خصوص توی این 3 روز باقی مونده، حتما بهش گوش بدید. اگر که میخواین به خواب برید حتما اجازه بدید پخش بشه و به خواب برید. اگر تو خونه هستید اجازه بدید این فرکانس پخش بشه، بهش گوش بدید و حتی کارهای روزمره‌تون رو انجام بدید. حتما لازم نیست روش تمرکز بکنید ولی اجازه بدید پخش بشه. پخش شدن این فرکانس بهتون کمک میکنه که هم از نظر احساسی و انرژتیک یک بالانسی رو تجربه بکنید و هم بتونید از انرژی ماه کامل استفاده بکنید.